वेख्यानु नजर कोई आवे ना अखियानु नजर कोई आवे ना अखियानु तू दिसदा तेनू मेरी नजर लग जावे ना अखियानु तू दिसदा अलिफ चंबे दीबू मेरे मुर्शिद چطور بود؟ مجلس خوبی بود. دارم از گلسوم حرف میزنم. دختر خوبیه چطور؟ اون چقدر معصوم و دوست داشتنیه نه؟ همونقدر که صداش قشنگه، به همون اندازه احساسش هم قشنگه. تو یه چیزی رو دقت نکردی؟ چیو؟ من عمدن گفته بودم که اون شعر تو بخونه. چرا؟ تو همیشه میپرسی که چرا واسه اون این کارو میکنی؟ چرا اینقدر از اون خوشت میاد؟ خب منم فکر کردم که خودم بهت نشون بدم. چایی؟ جناب شیخ از دست رفت. اون دیوونت شده دختر، عاشقت شده.
راست میگم بابا. وقتی تو داشتی میخوندی اون اینجوری زیر چشمی فقط داشت تو رو نگاه میکرد. قسم میخورم منم فقط داشتم نگاش میکردم، اما ظالم طریق از یه نیم نگاه. مینو ساکت باش. چرا داری خودتو گناهکار میکنی؟ ای بابا من دارم میگم بقیه که حرفی نمیزنن. ببین اون دقیقاً همین رفتار رو داشت، تو اصلا نفهمیدی. بهت گفتم ساکت باش. اون حتما معشوقه چیزی داره، اینو مطمئنم. لعنت بر شیطون، بس کن. دارم میگم ساکت باش. نمیخوام حرفاتو بشنوم. اگه تو خونه کسی بشنوه چی؟ توبه استغفرالله. ببین گلی، تو نمیفهمی، من بهت توضیح میدم. شیخ و همسرش اصلا به همدیگه نمیان. اون آدمه، بالاخره اونم میخواد که یکی رو دوست داشته باشه، از یکی خوشش بیاد، عاشق یکی بشه. زنای خیلی خوشگلی به عنوان مرید همیشه پیششن. اونم ممکنه بالاخره به یکی دل ببازه و اونم خب تو میتونی باشی، منم میتونم باشم، هر کسی میتونه باشه. ببین مینو، دارم بهت میگم ساکت باش وگرنه. بیا فعلا که عاشقت بیقرارته، جواب بده. چطوری گلی؟ امروز انقدر قشنگ شده بودی که اصلا نتونستم تو رو بشناسم. واقعا؟ دروغ گو. قسم میخورم. تو که منو دیوونه کردی دختر. ببین اگه میدونستم اون دختر بیادب دیوونه عوضی وقتی بزرگ بشه انقدر قرار خوشگل بشه، از همون بچگی نازتو میکشیدم. باشه دیگه بیشتر از این مزخرف نگو. به خدا راست میگم دختر، تو انقدر خوشگل شده بودی که انقدر ناز شده بودی که اصلا نمیتونستم بهت بگم. پس چی فکر کردی؟ من مثل تو همیشه مثل میمون میمونه هم؟ میمون؟ اوضاع من شده مثل سگ پیش اون داداش هارون و اون شیخت روز و شب دارم دم تکون میدم. فهمیدی؟ منم اینجا دارم هر روز به خاطرت کتک میخورم. وای ایشالله دست مامانت بشکنه. در ضمن اون هارون که تو رو اذیتت نمیکنه نه؟ نه بیلو، داداش هارون خیلی خوبه، خیلی منو دوست هم داره. آها آره میبینم، واسه همین ازم متنفره. نمیتونم بهت بگم که چه کاری با هم میکنه. منو بدجور کتکم زده دختر. وای خدا، آخه چرا؟ تو نشسته بودی و منم داشتم ازت فیلم میگرفتم وقتی داشتی آواز میخوندی، ولی اون دید. اصلا یه آدم بیشوریه که نگو. اینقدر گرفت منو کتک زد، به جون خودم راست میگم به خاطر تو چیزی بهش نگفتم. خیلی خوب باشه، گوش بده. توی این خونه فقط همین داداش هارونه که از ازدواج ما خیلی حمایت میکنه و جناب شیخ اونم به هارون احترام میذاره. اگه کوچکترین اشاره‌ای بهشون بکنه کار تموم. واسه همین گوش کن، یه ذره باش کنار بیا باشه. وای خدا، دارم کنار میام همونقدر که در توانمی. تو فقط یه کاری بکن، با حاج خانم ارتباطتو بهتر کن. کنترل جناب شیخ تو دسته حاج خانومه و همه داستانمونو اون داره خیلی خوب پیش میبره. نه جناب شیخ خودشونم خیلی خوبن، با وجود اینکه این شخصیت روحانیه، ولی ببین چطور به خاطر ما دروغ گفتن. خب منم دارم اینجا کفشوی مردم رو پاک میکنم دیگه نه؟ میدونی بیلو، وقتی من قبلا اونو میدیدم همیشه دستاشو میبوسیدم، ولی اون هیچ وقت حتی بهم نگاه نمیکرد، فقط راشو میگرفت و میرفت. اما امروز خیلی با محبت بهم نگاه کرد، رو سرم دستم گذاشت. چقدر چشماش نورانیه نه؟ لبخندشم خیلی شیرینه. باشه خیلی خوب، کافیه. جلوی من از کسی اینجوری تعریف نکن وگرنه من کلی حسودی میشه. نکن دیگه. بیلو، اون شیخمونه. شیخ باشه یا هر کسی دیگه ای، جلوی من این حرفا رو نزن. خیلی خوب، راستی یه چیزی بگو. تو همون بیلویی که تو بچگی وسایلمو میسوزوندی و خوشحال میشدی؟ آره گلی،
الانم برای تو دارم میسوزم. لطفاً یه کاری بکن. با حاج خانم حرف بزن و حرف ازدواج رو پیش بکش. میدونی من دیگه بدون تو نمیتونم تحمل کنم. امتحانم شروع شده، وقت ازدواج نیست. ای بابا این امتحانا رو ول کن دیگه. من از این به بعد هستم. درس میخوای چی کار؟ باشه دیگه الان قطع کن، باید درسمو بخونم. گوش کن، من هستم دیگه. نه من یه جایی میبرمت امتحان بدی که کتابو باز کنی و سوال رو حل کنی. مزخرف نگو، مگه من مثل تو هم؟ ای بابا گلی این کارو نکن. تو چرا نمیفهمی آخه دختر؟ با اون استایلی که امروز ازت دیدم، با دیدنش امشب دیگه خواب به چشم نمیاد تا خود صبح بیدارم. خداوندا تو حال دل و نیتشونا خیلی بهتر میدونی. من با اعتماد به طبیبا اشتباه کردم. اشتباه منو ببخش. چطور بگم که تو اسرار ما رو خوب میدونی؟ حال ما و توکل ما و بی‌پروایی طبیبا. انشاءالله که جلوی لطف و مرحمت تو رو هیچی نمیتونه بگیره. ای کسی که تو تکیه به پناهگاه ما هستی، محبوب من و شفای کامل عنایت بفرما. پادشاه تمام شب گریه کرد و خوابش بود. وقتی سر بیدار شد خبر بهش رسید که فردا یه مسافر پیش تا میاد و با درمان اون کنیزت شفا پیدا میکنه. پادشاه با بیقراری از فردا دیگه جلو چشم خودشو نمیدید. چشم به راه و منتظر بود یه شخصیت بزرگ از یه راه دور. الان اومد؟ نه داداش هارون، این دیگه از کار کردن نیست، چون خدمتکار مهرنگار شده. کارای اون انجام میده. ببین چی میگم، مهرنگار پیغام فرستاده کارت داره. شاید یه محفل دیگه قراره برگزار کنه. برو. همچین چیزی نیست زندایی جان. غذا سفارش داده بودیم مگه نه؟ حساب کتابش مونده. حتما دنبالش اومدم واسه همین صدا میزنه. از دست شما. الان اومد. گفتم که نیومده. چرا تعمیرکار صدا نمیزنی؟ ای بابا یه مشکل کوچیکه، خودم میتونم حلش کنم. آره تو دیگه به درد هیچی نمیخوری. نمیتونی هیچ کاری کنی. به هر کاری هم دست بزنی اون کارو خراب میکنی. حرف من یادت باشه، همه ی حق و حقوق تو الان جناب شیخ واسه بیلو در نظر گرفته. خیلی آدم فرمان برداری شده بودی. یواشکی از ما اونو پیشش بردی نه؟ حالا از این به بعد هر اتفاقی بیفته رو میبینی. اون دیگه خدمتگزار اصلی شیخ میشه. گوش کن، هر چی بخواد اون براش مهیا میکنه. استغفرالله زندایی جان. آدمایی مثل من و بیلو حتی 10 سالم خدمت جناب شیخو بکنیم بازم اونقدر نمیتونیم گستاخی کنیم که هرچی دلمون خواست همون کارو بکنیم. این از توهمت. تو الان نمیفهمی. اینو زمانی میفهمی پسرم که از اینجا مجبور بشی بری خونه مهرنگار خدمتش کنی، مغازه عبدالغنی رو ول کنی و به کلاسا و کارهای مهرنگار برسی. اون وقت میفهمی اون بیلوه مثل تو احمق نیست. من احمق نیستم. ولش کن داداش هارون، بعدن لباسمون میشوره. آره ولش کن. برو به کارهای خانواده شوهرش برس. آدمای این خونه برم جهنم. به من نگاه کن، خیلی تعریف تو رو شنیدم که تو مجلس خوب هنراتو رو کردی. خیلی تصنیف زیبایی خوندی. اینجا که آرت میاد 2 کلمه مولودی بخونی.
شما یادتون نیست؟ اون روز چقدر دعوام کردی؟ آروم نشسته بودم تو اتاقم سمسمه میکردم. بعد از اون روز دیگه جلوی شما از دهنم چیزی نیومد. قسم میخورم اگه شما تو مجلس بودین من اصلا چیزی نمیخوندم. آها، اینقدر از من میترسی؟ اگه اینقدر میترسی پس به هم بگو مهرنگار رو تا پیش جناب شیخ چرا رسوندی؟ وای زندایی جان، شما چرا همیشه با دعوا کردن از اشتباهات خودتون قصر در میری؟ تو دعوای منو میتونی ببینی ولی زرنگبازی اونو نمیتونی ببینی؟ داداش هارون خاله مهرنگار داره صداتون میزنه. باشه این چیه؟ بده ببینم. این از کجا آوردی؟ اینو داداش بلال برام آورد. کدوم داداش بلال؟ همون بلال که قراره با آبجی گلسوم ازدواج کنه. دست به این نمیزنی. بریم من برات میخرم. بلال ملالی در کار نیست. اون بیچاره چه تقصیری داشته؟ من چه تقصیری دارم؟ من چه تقصیری دارم؟ تو چی کار کردی حبیب الله؟ اون پسر رو دوباره خونه خودش فرستادی؟ چه نیاز بود که اینقدر زود همچین تصمیمی بگیری؟ مامان دم در خونت با گریه وایساده بود که پسرش رو بهش برگردونی. نه خیر، من فهمیدم که مامانش تنها تو اون خونه است. پس اون اینجا چی کار میکنه؟ چی؟ تو اون روز چی فهمیدی؟ مامان اون 11 ساله که تنها زندگی میکنه و اون با این مسئله مشکلی نداره. اون وقتا مجبور بود تنها باشی، ولی الان چرا اینطور باشه؟ وقتی پسرش دوباره برگشته. پسر اون به خاطر مامانش نه، بلکه به خاطر اون دختر دوباره برگشت. اینو شما میگین؟ با وجود دونستن همه چی بازم اینو میگید خانم؟ خودتون میدونید که اون به خاطر نامادریش فرار کرده و اینجا آمده، نه به خاطر اون دعایی که شما به اون دختر دادین. اونم یه چیز دروغی نوشتین واسه دلخوش کردنش. و اون قولی که من به مامان اون دختر دادم اون هیچ ارزشی شما نداره. تصمیم اشتباهی گرفتین خانم. مادرش رو تو تنگنا قرار دادین. حبیب الله، من با مامان پسرم حرف زدم و اون خودش رو بی‌طرف اعلام کرد. این دو خانواده مریدمون هستن و ما باید مراقب هر دو تاشون باشیم. منظور چیه؟ این دونه خیرات نیستش که تو نصف کردی و بین مریدات تقسیم کردی، اونم بدون پرسیدن از من. بعضی تصمیمای کوچیکو به عهده من بذارین خانم. بالاخره منم تو همین جایگاه نشستم. تو همه ی تصمیما رو خودت بگیر. جناب شیخ، برای من بهتر از این دیگه نیست. اما این چیه؟ تو که راه حل همه ی مسائل دنیا رو از من میخواستی، اما اون مسئله‌ای که خودم میخواستم حل کنم تو در موردش تصمیم گرفتی و حتی از من نپرسیدی. مگه چه اتفاق بزرگی افتادی که انقدر ناراحت شدی خانم؟ موضوع بزرگ و کوچیک بودن نیست، موضوع قول منه. اگه اینجوریه پس اونو دوباره صدا بزن.
گفته بودم نه؟ که از کسایی که کفشای شیخا رو جفت میکنن بترس. اون هر لحظه میتونه اون کفش رو سمت کسی پرتاب کنه. بیلو رو دیدی؟ چطور اون کفش رو گرفت و سمت ما پرتاب کرد؟ اینم ممکنه که واسه 2-3 روزی خونه برگشته باشه. بعد ازدواجم میتونه رفت آمد کنه. تو که فقط عقلت به حسابهای مغازت قد میده. به داییت بگو که بیلو واسه چند روز برگشته خونه. جناب شیخ بهش گفته که بیشتر از من مامانت به گردنت حق داری. برو و به اون خدمت کن. شنیدی؟ باورتون شد؟ من از این تعجب میکنم که فقط با یه مجلس گرفتم اون به چه جایگاهی رسید. وای طاهره، یه خورده بفهم داری چی میگی. من خوب میفهمم که چی میگم. شما یه خورده عقل تو سرتون بیاد و فکر کنین. به جز حساب کتاب مغازه دیگه هیچی بلد نیستین. آبرو، احترام، رسم و رسوم همه رو به باد هوا دادین و تمام شد. حتما یه چیزی هست زن داداش. ممکنه ما متوجه نشیم ولی جناب شیخ که بزرگ ماست همیشه برامون خوب میخواد. تو تقدیر ما که دوست داشته شدن از سمت پدره. مهربونی مادر که همش نصیب اون مهرنگار شد. ای بابا نگران نباش. جمعه قرار خونه جناب شیخ بریم. باش حرف میزنیم و ماجرا رو میفهمیم. جمعه که قراره تاریخ عقد رو مشخص کنیم. تا اون زمان مهرنگار و پسرش باز میخوان جناب شیخ رو تحت تاثیر قرار بدن. کافیه دیگه. من میرم دیگه، نمیخوام توی خونه بمونم. بستر وایستا، تو چت شده؟ کجا میخوای بری؟ حتما خونه مهرنگار میره. حتما دستور اومده. آره دارم بستر میرم. وایستا. یادته؟ بهت گفته بودم نه؟ که یه روز تو هم خونه اون مهرنگار رفتنی میشی. همون شد مگه نه؟ بس کن طاهره، بس کن. فقط حرف میزنی و حرف میزنی. میرم دیگه، بر نمیگردم. مراقب خودتون باشید. کجا میری؟ میخوای خونه رو ول کنی و بری؟ کجا هر میری جایی ها؟ که برم میرم مغازه میخوابم، ولی تو خونه ای نمیمونم که به جناب شیخ بی احترامی بشه. من بی احترامی میکنم یا اون مهرنگار؟ مهرنگار بره به جهنم. اون به ما چه ربطی داره؟ بذار هر کار میخواد بکنه. حداقل تو یکی دیگه خودتو کنترل کن. زن داداش جان، اون تازه یه روز پیرو شیخ شده ولی ما که از نسلای قبل پیرو شیخ بودیم. من هم از همین ناراحتم. اون همه اعتقاد این سالامو کجا رفت؟ با 2-3 روز چاپلوسی شیخ و سمت خودشون کشیدن. دیدین اینجا بازم بی احترامی. دارم میگم که کاروبارمون از بین میره، این خونه رو درگیر بدبختی دارم میکنه. میگم ساکت باش وگرنه دستم رود بلند میشه. دستت بلند بشه. مگه من ازت میترسم؟ ببینم چیکار آروم باش. وقتی اون آدم بزرگ داره تحقیرمون میکنه، خب با دست بلند کردن تو چی میشه ها؟ زن داداش دارم بهت میگم ساکت باش. چی کار میکنین؟ حرفو به اینجور چیزا نکشونین لطفا. این کار اصلا درست نیست. 3 کلمه است دیگه، مگه با گفتن چقدر وقت میگیره؟ بعدش یه عمر پشیمون میشی. پشیمونی بهتر از این رسواییه. من نمیخوام با آدم بی غیرتی مثل این زندگی کنم که غیرتشو تو مغازه جا گذاشته. دارم بهت میگم ساکت باش وگرنه قسم میکنم همون 3 کلمه نمیگم. زنی که احمق. دختری بیشور، اینا همش تقصیر توه. به خاطر زندگی خودت داری زندگی منو نابود میکنی. الان خوشحال باش. برو اونور جلو چشم گم شو. خودت برو از جلو چشامو دور شو. آروم باش داداش، بیا بشین. بیلو، چرا مثل میمون از دیوار میپری؟ اگه مثل آدم صدا میزدی منم مثل آدم میومدم. از دیوار اینجوری میان دیگه. میدونی که راه صاف توی تقدیر ما نیست. چرا؟ مگه مامانت میخواد از رو پشت بوم بفرستدت خونه شوهر؟ بشین. چی کار میکنی؟ آروم باش، الان میاد. بلال آروم باش، چی کار میکنی؟ میاو.
برو ببینم. ازدواجی در کار نیست. فراموشش کن. اگه فکر کردی من میام خونتون رو دومات سرخونه میشم اشتباه کردی ها. من نمیتونم مامانتو تحمل کنم. اصلا فکرش هم نکن که من بتونم. راستشونم همش بهت لعنت میفرسته. که اینطور؟ و دخترش؟ اونم همینطور. بیا اینجا بینم. این عشق دوزاری تو تموم کن. خودم دیدم که چقدر دوستم داری. 2 روز نتونستی به خاطرم خونه شیخو تحمل کنی. همین که نامزد شدی از اونجا فرار کردی اومدی. وا من کجا فرار کردم؟ خودش منو فرستاد اینجا، من فرار نکردم. آره همینو بهونه کن. وقتی مامانتون همه التماسش کرده معلومه تو رو میفرسته اینجا. مامان من چه التماس کرده؟ باشه هر چی میخوای بگی بگو، اما واقعیت اینه که تو همه چیو خراب کردی. منو بگو چقدر به خودم میبالیدم که اونی که عاشقمه داره به بقیه خدمت میکنه. باور کن دارم قسم میخورم اگه من دروغ بگم اصلا مامانم بمیره. من همیشه چشم بسته همه این حرفای جناب شیخ رو قبول کردم. اون خودش منو فرستاد خونه، گفت برو خونه مواظب مامانت باش. چمدونم هم خادم برام بست. تو فکر کن یه جورایی من از خونش بیرون انداخت. پس برو از مامانت مواظبت کن. آخه چی؟ اما باید منتظر مرگ مامان من باشی، چون تا وقتی که اون زنده است این ازدواج ممکن نیست. گلی خواهش میکنم حرفمو گوش کن. بیتا تو داری با من چی کار میکنی؟ من چقدر اذیت شدم تا تو رو تونستم از فکر و خیالم بکشم بیرون. اما تو دوباره تو قالب یه آدم جدید و چهره جدید جلوی چشم من خودتو ظاهر کردی. من به سختی تونسته بودم صداتو فراموش کنم. امروز دوباره همون صدا با یه لهجه دیگه داره این سکوت من از بین میبره. تو داری چی کار میکنی بیتا؟ من با چه بدبختی و مشکلاتی داشتم خاطراتتو فراموش میکردم. تو دوباره منو تو دام انداختی. تو یه جایی که اون شوخیا و شیطنتت الان در قالب معصومیت و سادگی جلوی چشم من اومد و قرار گرفته. من با چه سختی تونستم که اون اشکاتو از ذهنم پاک کنم که توی روز سرد زمستانی لندن از چشمات پایین میریخت. اما امروز بعد 5 سال تو توی این شهر کوچیک جلو چشم من ظاهر شدی. حالا دیگه چی کار کنم؟ به من بگو که من چی کار کنم؟ حالا از اینجا کجا فرار کنم و برم؟ کجا برم و تو را از ذهنم بیرون کنم؟ اونی که باید عصبانی باشه منم. تو چرا اینجور اخما تو هم نشسته؟ 2 مرتبه غذا رو گرم کردم. الان که مزه‌شم حتما از بین رفته. خودت هم که اخم کردی ها. بعد گرم کردن غذا رفتی بخوابی. باشه پس بریم غذا بخوریم. ناراحت شدی؟ نه خیر حبیب، فقط عجیبه. شاید اصلاً به این کار نیازی نبود. اگه تو بگی دوباره صداش میزنی. این یه بازی بچگونه نیست.
یا یه وزارت دولت که یه وزیر دستور بده و یکی دیگه اونو لغو کنه. باید مثل پادشاه رفتار کنی. باید یه تصمیم و یه فکر داشته باشی. و اصولم همینه، نه؟ که دستور منو تو میتونی لغو کنی، اما دستور تو رو من نمیتونم لغو کنم. تو با فرستادن اون پسر جلوی اونا قول منو شکوندی، اما اگه من دوباره اونو صدا بزنم، این درگاه منزلتش پایین میاد. غذا رو گرم میکنم. بیا. از کجا داری میای؟ از خونه گلی. کاملا به بابات رفتی. اونم همینقدر بی صبر بود. هر روز از مامان و بابام فوش میخورد. تو هم مراقب باش، اونا خیلی آدمای سنتی هن. این کارهای تو رو نمیتونن تحمل کنن. منم رفته بودم برای آخرین بار ببینمش. از این به بعد نه دیگه اون صورتمو میبینی و نه دیگه من میتونم اونو ببینم. چرا؟ چی شده؟ شما دعوا کردین؟ نه مامان. اون مجلسی که واسه خیر و برکت تو خونتون گرفتین، فکر کنین اون قبول شده. منظورت چیه؟ همینو میخواستین مگه نه؟ که من دوباره برگردم به خونه. خب منم اومدم، ولی گلسوم از زندگیم رفته بیرون. از درگاه شیخ پسرتون رو به دست آوردین، ولی من دست خالی برگشتم مامان. آج آقا همینجوری خوبه. به حساب من که همه چی داره خوب پیش میره. مشکلی پیش اومده که مغازه رو ول کردین اومدین؟ بله شیخ، خدا رو شکر کاربارمون خیلی خوب پیش میره از دعای شما. اما شیخ تو خونه یه مشکلاتی هست. خیر باشه. راستش این پسر میگه که شما فرمودین دوباره برگردی خونهش. حاج آقا، حاج خانم خیلی لطف کردن که آبروی ما رو حفظ کردن. ایشون اینو هم گفتن که بعد از ازدواج این پسر اینجا زندگی میکنه کنار شما. بعد از ازدواج که ایشی حتی با پدر مادرش هم نمیمونه. خب اون چرا اینجا بمونه؟ حاج آقا همه مریدای شما همین آرزو رو دارن که به شما خدمت کنن. اون پسر رو که نمیدونم، اما دختر من از دیروز واسه تقدیر بدش گریه میکنه جناب. اون از خدمت کردن به این خونه و حاج خانم محروم شده. درگاه فقرا جای زندگی پولدارا و آقازاده ها نیست که ما به زور اونا رو مجبور کنیم بمونن. شیخ یکی تو درگاهتون بیاد و زندگی کنه، از این بیشتر چه خوششانسی براش میتونه باشه؟ من میدونم که شما چقدر اعتقاد دارین و به همون احترام میذارین. واسه این خونه و این درگاه حاضرین هر چیزی رو فدا کنین. ولی واقعیت اینه که دخترها خونه خودشون باشن مناسب تره. جناب شیخ، شما هم از ظاهر ما با خبرین، هم از باطنمون آگاه. رسم و رسوممون، فرهنگمون، گله و ناله و شکایت و بدبختی زنا از شما هیچی پنهون نیست. همه چی جلوی شما مثل یک کتاب بازه و میبینینش. و جناب شیخ،
این پیوندی که برای اون مقدر شده بهتر همینه که توی خونه شما بمونه. اینجوری میتونه خوشحال باشه. تو خانواده شوهرش نمیتونه خوشحال باشه و نه مردمی که هستن میذارن خانوادش راحت زندگی کنن. حضرت شیخ زیر سایه پاک شما باشه براش بهتره. حالا دیگه هر جور خودتون تصمیم میگیرید. ما که امروز هم پیش شما دست نیاز دراز کردیم و فردا هم همین جوری خواهیم بود، مگه نه؟ اگه مشکل رسم و روشتونه پس زیارتگاه ما براشون خیلی بهتره. اونجا میتونن برن زندگی کنن، چون خونه ما و خونه شما فاصله کمی داره. این که خیلی خوب شد. دیگه هیچ اما و اگری وجود نداره. ما دخترمونو با دبدبه و کبکبه عروس میکنیم. ماشالله میره که خدمتگزار جناب شیخ باشه. طاهره اون تو زیارتگاه چطور میتونه زندگی کنه؟ عقل سر جاشه؟ ای بابا چتون شده؟ مردم که دختر تنهاشونو تو زیارتگاه رها میکنن و میان واسه خدمت کردن، ولی این که به سلامتی ازدواج میکنه با شوهرش اونجا میره. ولی اون دخترها با دخترای من فرق دارن. اون تو محیط راحتی بزرگ شده. خب چی کار میتونیم کنیم؟ جناب شیخ چنین دستوری داده. ولی جناب شیخ گفته بود اینجا هم میتونه زندگی کنه. اون وقت چرا قبول نکردی؟ منو فرستادی که پیشش التماس کنم. به خاطر خوبی شما، چون فردا روز باید پیش فامیلمون مجبور بودین دست دراز کنید و طلب بخشش کنید. از اسلام زرگر گرفته تا عارف حکیم، هر کسی یه خواستگاری گلسو اومدن. نه فردا روز ازتون میپرسن که مرد مومن چرا؟ مگه پسرای خانواده ما چی کم داشتن که به اون ولگرد رفتی دختر دادی؟ طاهره اون تو زیارتگاه چطور میتونه زندگی کنه؟ اون که اونجا حتی یه شب هم نمیتونه بمونه. تو یادت نیست وقتی ما چند سال پیش واسه زیارت رفته بودیم اون همه شب نتونسته بود بخوابه؟ نه خیری چی نمیشه، به اونجا عادت میکنه، شما نگران نباشید. وای تو چه جور مادری هستی؟ من فکر میکردم وقتی من بهت بگم تو خونه رو سرت میذاری، ولی تو عین خیالت با این نیست. کارم چی میشه ها؟ خونه رو سرم بذارم چی میشه؟ تصمیم شیخ عوض میشه یا اون ولگرد جایگاهش عوض میشه؟ ولی شیخ ما رو مجبور نکرده که حتما باید اونا رو اونجا بفرستیم. اون به خاطر اجبار ما مجبور شد همچین راه حلی بده. پس شما چی فکر کردین؟ که دخترت ازدواج کنه و مستقیم بره خونه مهرنگار؟ مهرنگار بره به جهنم. اون میتونه جای دیگه هم بره زندگی کنه، تو خونه خودش. آره تو خونه خودش میره، با شوهرش محصل میره. اینجا باید به مردم حساب پس بده. من خودم حساب پس میدم، همه اعضای خانواده حساب پس میدن، کنیزم حساب پس میده. چیکار کنیم دیگه؟ واسه بچه‌مون مجبوریم این کارو کنیم. دختر ما که شکر خدا داره ازدواج میکنه و میره. دختر شکیلا و سجاد که فرار کرده بودن گردنشو قطع کردن؟ نه خیر، بلکه بغلش کردن. زندگی خوش و خرمی هم دارن. پس اینو بشنو که اگه دختر شما فرار میکرد جناب شیخ ازش حمایت نمیکرد. تازه اون پسره ولگرد رو تو خوابش دیده، همش کار دختر خودتونه. الکی اون ولگرد رو به این درجه رسونده، دختری احمق. چشم بد دور، چشم نخوری پسرم. ماشاءالله خیلی خوب به نظر میرسی. بجوم دیگه، زود باش، هارون اومده ببرتت. مامان بدون شما چطور؟ نمیدونم. تو باز این بحثو شروع کردی؟ لطفاً. من میام تو ازدواجت، میام امروز که یه مراسم کوچیکه. نه خیر مامان، بدون شما این مراسم نیست. ببین از این کارت خوشم نمیاد. وقتی یه حرفی رو گفتی رو حرفت وایسا. وقتی قولی دادی به قولت عمل کن. من نمیخوام تو رو ضعیف ببینم، درست مثل بابات. زود باش، برو، منتظرتم. برو. ਵੇਖਿਆਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਕੋਈ ਆਵੇ ਨਾ, ਅੱਖੀਆਂ ਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਕੋਈ ਆਵੇ ਨਾ, ਅੱਖੀਆਂ
دیدی تیوی ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.